توی قبرستان شهر هر کی را دیدم سما خاریده بود. در کنار یکدیگر ریز و درشت هم کسی در زیر پا خوابیده. محمد مینایی خاک بر سر بود در گل هم کسی بی همان بی غذا خوابیده بود. دلبر از عاشق جدا خوابیده بود. عاشقی از دلبر خود جدا خوابیده بود. آنچه دولشتی سرها پاچه کار زیر گل در انزوا خوابیده بود. پهلوانی با همه یال و کپار بی توان بی ادعا خوابیده بود. خلدونی که حق ما را خورده بود مرده و نفرین ما خوابیده بود. صدا خواب